بود بقال وی را طوطیه، خوشنوای سبز و گویا طوطیه. بر دکان بودی نگهبانی دکان، نکته گفتی با همه سوداگران. در خطاب آدمی ناطق بودی، در نوای طوطیان حاذق بودی. خواجه روز سوی خانه رفته بود، بر دکان طوطی نگهبانی نمود. گربه برجست ناگه از دکان، بهر موش طوطیک از بیم جان. جست از صدر دکان سوی گریخت، شیشه های روغن بادام ریخت. از سوی خانه بیامد خواجهش، بر دکان بنشست فارغ شاد و خوش. دید پر روغن دکان و جاش چرب، بر سرش زد گشت طوطی کل سی ضرب. روزک چند سخن کوتاه کرد، مردی بقال از ندامت آه کرد. ریش بر میکند و میگفت ای دریغ، کافتاب نعمتم شد زیر میخ. دستی من بشکسته بودی آن زمان، چون زدم من بر سری آن خوش زبان. هدیه ها میداد هر درویش را، تا بیابد نطق مرغ خویش را. بعد 3 روز و 3 شب حیران و زار، بر دکان بنشسته بود نومیدوار. با هزاران غوسه و غم گشت جفت، کی عجب این مرغ کی آید به گفت. می نمود آن مرغ را هر گونه شگفت، در تعجب لب به دندان می گرفت. دم به دم می گفت از هر در سخن، تا که باشد کام در آید در سخن. بر امیدی آن که مرغ آید به گفت، چشم او را با صور می کرد جفت. ناگهان جولقی می گذشت، با سری بیمو و سانی تاس و تشت. طوطی اندر گفت آمد در زمان، بانگ بر درویش زد های فلان. کسی کل با کلان آمیختی، تو مگر از شیشه روغن ریختی. از قیاسش خنده آمد خلق را، که چو خود پنداشت صاحب دلق را. کار پاکان را قیاس از خود مگیر، گر بماند در نوشتن شعر شیر.